سلام دوستای عزیز، خوش آمدین به برنامه امروزی من. انشاءالله گمتان خوب و جور صحتمند باشین. امروز ما براتون یک غذای عربی پخته میکنیم که مثل منتوی مشمور میتونم بگویم برش، اما برعکسش ما منتوی مو جوش میدیم، اما اینا چیز میکنن در داش پخته میکنن. مواد لازمه غذای ما از این نانایی که میتونین در جای پیدا کنیم، نانای نیم پخته هستن. دیگه گوشت کفته‌ای برای بریدو استفاده میکنن، زیادتر برای بریدو و چیزا استفاده میشه. گوشت کفته‌ای، یک دانه مرچ دلمه و اینجا مساله‌ای که هست: سیر خشک، مرچ خشک، مرچ سیاه، دیگه تخم گشنیج، نمک و همچنان ما اینجا یکم چکه گرفتیم ماندیم کردیم امروی نانای خشک که بازی رو بخش باز میکشیم، شد تزینش میکنیم و گرم میگه. اینجا ما یک ظرف برش روغن گرفتیم انداختیم که بازی رو در داش بانیم که امروی یک برسک باز روغن نزیره چیز میکنم، تیت میکنم. و حالا خب حالا داشه براتون نشان بدم که داشه باید روشن کنیم در درجه 360 خوب است. 360ش میکنیم استار، همچنان چراغش روشن میکنیم تا ای که داش ما بخیر گرم میایه. دیگه موادایش آماده میکنیم. اینجا من اولی دستش رو پوشم. ایره پس من قطع میکنم صدایشه، نه ایره پاکو. خب حالا مرچ دلمی منظمه اولتر ریزه میکنیم. شکلی راحت تر جدا شون. مرچ دلمی ما را خوب ریزه توتیش میکنیم خورد. نازک مثل خلال رو میکنیم که باز ریزه کردنش برامون خوب آسان شود. روی یک کتاب کاغذ من اینا رو پاک کنم که درست کنیم. حالا نوبت میرسه برای گوشت کفته‌ای ما. باید به گوشت کفته‌ای ما رسید که حالا ایره همچنان من نشانتان میتونم که بردش کنیم. خب دوست عزیز، گوشت کفته‌ای رو انداختیم. حالا بالایش مرچ دلمه ما رو همچنان اضافه میکنیم و
حالا نوبت میرسه برای سیرمون که سیر خشک همچنان اضافه میکنیم. و مرچ سیاه، همچنان مرچ سرخ و اینجا شما میتونین از تخم نعنا هم چنان اگه دارین نعنای خشک میبخشین. این تخم گشنیش است، یه هم خوشبوی میکنه هم یک مزه خاص میتبره. غذای ما و نمک همچنان نیم قاشق میندازیم. خب حالا اینا رو تمامش مخلوط میکنیم. ما ایره تمام شگرد کردم ماندم. حالا یک قاشق هم همچنان ضرورت داریم. من یک قاشق هم بینش میمونم و نوبت میرسه برای از این نونایی که برگرداختم. این نیم پخته است. شما میتونید ایره از هر فروشگاه پیدا کنید. سیر ترکی هم میگن نه؟ یا اما هم قسم میگن که ایره باز کنم. این دوستای عزیز میبینین دوستای عزیز یک قسم است. این نیم پخته است چون در تصویر معلوم میشه شد. خب از این میدونیم که چقدر ضرورت میشه باز براتون اینجا نشان میدیم. خب قسم یک تا از این اونا رو میمونیم. بعدا همین مواد ما را که قبلا جور کرده بودیم گوشت کفته ای مونه که بینش تمام چیز انداختیم از این میگیریم و بروی نان یک قسم بارش میکنیم. خیلی سبب بود. خب دوستای عزیز اینا بخیر دیدن که ما تمام شده روی از نان ما چیز کردم شوار کردم. حالا نوبت میرسه برای از این که ایره لور کنیم. سمتوش میتیم یک کم محکم باشه که ایلا نخوره. تا آخر ایره میبریم و با یکی خدا یک کم بگیره ایره میمونیم. تقریبا مثل بریده وری آمده نه ای در نه خیر دیگه تو هم گفتن به خاطر که ای باز داداش گفتن میشه بریده وقت جور میشه همه تو میخورن. خب حالا نوبت دیگهش میرسه. دیگه شا جور کنیم؟ نه دیگه شما قسم نوی چون جور میشه تا که ببینیم چند تا از این جور میشه. هر چقدر که یعنی گوشت ما مقبس کنه. یک تا جور شد، دو تا جور شد. دوستا میتونن به اندازه نفر خودشون بگیرن. ما تو برای خود ما کم جور میکنیم. میخوام شما این دادم هم بس است.
نه خب انا قسم تمام از زیره میکنیم. دوستای عزیز شما باز ببینیم که دیگه چی میشه. دوستای عزیز ایتو میشم همچنان خلاص شد. دیرم اما قسم دورش میتیم. اما قسم مثل اولیش وری را دور میتیم. اینا دوستای عزیز میبینین. خب یارا اردویش دیگه آله براتون بگویم که اولیش میگیرم. دوستای عزیز اینجا همچنان که براتون نشان داده بودم که من روغن انداخته بودم در روی از این ظرف مایی در روی یک برسک اما قسم روغن شده تمام سطح می ظرف ما بیادش میکنیم. روغن میزنیمش. حالا دیگه با خیلی شروع میکنیم برای توته کردن. تمام از این قسم 2 اینچ توتیش میکنیم. یهش من انتقال بدم که برام آسان‌تر و ساده‌تر شود. میبینید دوستای عزیز قسم یک شکل میدن. میبرم تو برای ظرف ما که داشت میمونیم میچینیمش همچنان که دیگهشن. خب ناله همه تو دام میکنیم. خب حالا نوبت میرسه برای امشب در امی ظرف ما که داشت میمونیم کلش میمونم. میبینین دوستای عزیز چی یک شکل به خود گرفته. میارم تمامش هم قسم میمونیم. دوستای عزیزی تمام شما چندم همچنان مده پالیوهایشان کچالو موندم که خالی بود. حالا نوبت میرسه به ای که در رویشان یک کم روغن بندازیم. من روغن در این بوتالک ها پر کردم. حالا همه قسم روغن برش میندازیم. زیرش انداخته بودیم دیدین که چربش کردم. حالا از این روغن ما به بالایشان میندازیم. همچنان بالای کچالو میندازیم. دیگه رویش خب حالا نوبت میرسه برای ازی که بخیر روی زیر امرا یک فویل روش پات کنیم که ایوی خوب یک تفت کنه. عزیزان من روش فایل گرفتم. حالا ایره بخیر در داش میام. داشم هم خوب داغ شده. حالا در داش. خب دوستای عزیز من ایره در داش ماندم برای 20 دقیقه. ما زیر داش البته روشن کردیم. برای 20 دقیقه دیگه ایره میمونیم در داش که پایانش خوب صحیح پخته شد. همچنان روش یک فایل گرفتیم که خوب تفت کنه و دمو نرم شوه. دوستای عزیز من ایره بالا ماندم. والا نوبت میرسه برای ازی که من پایین خاموش کنم داشتشه و بالا را روشن کنم که بخیر کمه رویشان پخته شوه. خب اینجا دقیقه ایره میمونیم که مقصد ریش پات باشه
فقط برای 5 دقیقه روش همه تا پت میمانیم و بالا را روشن میکنیم. بعد از او باز فویلش از روش دور میکنیم. عزیز من فویل روش دور کردم. میبینین که آستا دیگه خودش پخته کرده غذای ما. حالا دیگه میمونیمش برای یک 2-3 دقیقه که رویش یک کمه پخته شود. عزیز من اینجا یک کم ساسش هم جور کرده بودم که ساسش از مرچ تازه و امو بادنجان رومیای خرد میشه و همچنان روغنش باید یک کم زیاد باشه. حالا دیگه روی بشقاب ما رو یک تزیین میکنیم، یک کم چکه و چیز میندازیم که باز بخیر بانیم. عزیز من چکه رو منداختم و بروش یک کم از نانای خشک ما منداختم. حالا میخوایم از امی روغنش همچنان من بروی می ظرف ما بندازم. عزیز حالا دیگه ظرف ما را آماده کردیم. حالا بخیر بکشم از داش. امی غذای ما را میبینین دوستای عزیز کاملا پخته شد. حالا از همه اولتر من داش ما را خاموش بکنم. دوستای عزیز من غذای ما را کشیدم از داش. حالا دیگه بخیر نوبت میرسه که ایره در بشقاب ما میشینم. دوستای عزیز حالا دیگه ایره بیرون کنم بکشم دیگه که ببینیم نوید جان تست کنه ببینه چه قسم آمده. زمین یک سر ایره بکشم. دوستای عزیز همه تو میکشیم میره تمام شم. نوید جان خوب گشنام شده. حالا خیلی گشنه شده. بخوری گوشه جان کنیم. دوستای عزیز ایشان همچنان میمونم. حالا ما از امی قرمیش که جور کرده بودم قرمی مرچ از این همچنان اما قسم میندازم. از کچالو همچنان میمونم. خب دوستای عزیز این بود از غذای امروز من. انشالله که خوشتان آمده باشه. ایدم حتما در خانهایتان آماده کنین ببینین که مزیش بچشین که چه قسم مزه میتم غذای عربی ما. دیگه شما را به خداوند یکتا میسپاریم. فراموش نکنین که چینل یوتیوب ما را سابسکرایب کنین، لایک کنین، شیر کنین، همچنان کامنت هایتون رو برای ما بنویسین. Perfecto.